پیام ما برا کسانی که در برابر یک حکومت مشروع اسلامی بغاوت می کنند بر تطبیق حکم الله جل لی شن بالا کسانی که در برابر خدا و رسولش در برابر قانون الٰهی میجنگند حکم الله به این است که کشته شوند یا اعدام شوند یا ب دار آویخته شون یا دست پایشان قطع شود و یا این که از زمین لله از سرزمین اسلام انها به بیرون رانده شو تبعید شوند آنانی که در برابر کفرو الحاد در برابر امریکا در برابر یحودو نصارا خاموش بودند و امروز به خاطر نف شخصی خود ب خاطر تجارت خود انها سروصدای بیجایر ناخت همین آیت متذکریرا که ما طلاوت کردیم حکم الله در برابر اینها هنگنست اینها برخلاف حکم الله یهود و نصارا را دوست گرفتن و در برابر لشکر اسلام امروز میجنگن ما تملق و چاپلوسی به درگاه این ان نمیکنیم و از هیچ کسی ترس و حراس به جز الله متعالی نداریم شما ببینید امروز یهود و نصارا بین امت مسلمان فدنهایران نخون یک عده زیر عنوان مقاومت و ی عده زر عنوان اعش و امثالم در نخست از هم ماب هر دو جناه م جناه ک در زاهر خود اسلام مینون ر میکنم ک از الله بترسید ان فرصت است ک الله متال برا امت مسلمان نصیب کرده ک کفرو اشغال و ستمو ظلمو جنایت برده شده وه تام امتی مسلمان کشور ما دست آورده بیایید خدمت کنید مسئولیت ایمانی و وجدانی خود ادا کنید تا این وطن آباد و آزاد و امت مسلمان چند روزی که الله متعال برشون فرصت داده در یک فضای اخوات برادری زیر پرچم مقدس اسلام بنید